وقتی پسوند اولترا به گوشی اضافه میشه باید انتظار این محصول تمام عیار رو داشته باشیم، محصولی که قرار نیست شبیه باقی محصولات اون شرکت باشه و از آخرین فناوری ها و دستاورداش استفاده میکنه. این شما و این بررسی بلند مدت اولترا ترین گوشی هوشمند دنیا یعنی S25 اولترا. سلام رفقا، من شادانم و توی این ویدیو میخوام تجربه چند ماهه خودم از S25 اولترا رو بگم تا اگه شما هم قصد خریدش رو دارین بعد از دیدن این ویدیو حس کنید که اصلا چند وقتی هست که این گوشی رو داریم و همه چم و خمش رو بلدیم دیگه. ببینید، من وقتی یه گوشی رو میخرم سعی میکنم از همه ویژگی های نرم افزاری و سخت افزاریش استفاده کنم و معمولا چیزی نمیمونه که از زیر دستم بخواد در بره مگر اینکه واقعا بی استفاده باشه. مثلا درباره یه ویژگی نسبتاً تزئینی مثل اسپن، من اینطوریم که به خاطر عرق کردن زیاد دستم خیلی ازش استفاده میکنم و توی جلساتی هم که توی زومیت داریم یا مثلا جای رویداد چیزی میرم هم باهاش نوت برداری میکنم. از ویژگی بلوتوثش چندان استفاده نمی کردم، اما در کل برای عکسای دست جمعی خیلی کاربردی بود و من به طور کلی اعتقادم بر اینه که وقتی یه گوشی اولترا میخرم باید سال به سال به ویژگیاش اضافه بشه و ارتقا پیدا کنه، نه اینکه عقب گرد کنه. از طرفی برای این حذفی هم که الان توی S25 اولترا اتفاق افتاده دلیل قانع کننده اعلام نشده. اگه جاش چیز دیگه می اومد من قبول میکردم، اما اینطوری به هیچ وجه قابل قبول نیست. پس S25 اولترا توی بحث اسپن یه عقبگرد بزرگ رو داشته و حتی یکی مثل من رو نگران کرده که نکنه سامسونگ کم کم داره قلمو کنار میذاره. خب واقعا هم ترسناکه دیگه که تنها گوشی واقعا اولترا دنیا دیگه این مقامو نداشته باشه و بشه مثل باقی گوشی‌های پرچمدار. اما این موضوع به کنار، S25 اولترا توی زمینه‌های دیگه مثل دوربین و کیفیت ساخت و باتری و سرعت شارژ و همه اینا عملاً هیچ تغییری نکرده و همون S24 اولترا با یه سری تغییرات جزئی مثل تغییر تراشه، دوربین اولترا واید 50 مگاپیکسلی، مثلا نمیدونم بلوتوث نسخه 54، حاشیه‌های کم نمایشگر و ابعاد بزرگتر پنل، طراحی تخت و کلاً همین، واقعا همین. یعنی این کل تغییرات S25 اولترا بود، اما عملکردش چطوره؟ بذارین جواب این سوالو با گفتن تجربه آپگرید خودم از S23 اولترا به S25 اولترا بگم. گوشی فوق العاده سریعتر و چابکتره، اینطوری که توی S23 اولترا من خیلی تأخیر داشتم توی اجرای دستورات، ولی توی این گوشی خبری از این داستانه نیست. حتی انیمیشن هم با اینکه بین S23 اولترا و S25 اولترا یکیه، اما S25 انگاری ذره روونتر و سریعتر نشونش میده. مورد بعدی اینه که گوشی به حدی قدرتمنده که اصلا برق از سرتون میپره. عملا کاری نیست که نتونه انجام بده یا این حس رو بهتون بده که من ضعیفم. ویدیوهای 4K رو با چنان سرعتی خروجی میگیره که اصلا نگم براتون. یا مثلا موقع عکاسی شما تأخیری توی ثبت عکس نمیبینی و اون شاتر لگ خیلی پایینه. حتی اگه اون ویژگی اینتلیجنت اپتیمایزیشن رو هم روشن کرده باشین چنین اتفاقی نمیفته، چیزی که توی S23 اولترا خیلی اذیتم میکرد. یا بخوام از خوش دستیش بهتون بگم که به نظرم یه سر و گردن از S23 اولترا بهتره و توی دستتون یه احساس امنیت بیشتری میده. موقع استفاده از قلم هم چون لبه خمیده نداره قلم راحت تر روش میچرخه و میتونین از کل صفحه استفاده بهینه داشته باشین. از طرفی هوش مصنوعی سامسونگ هم کاربردی و میشه گفت به درد بخوره. مثلا ویژگی آدیو اریزر رو من خیلی دوست دارم، به شخصه برای ویدیوهای شورتی که توی یوتیوب من میذارم هر روز عملا دارم ازش استفاده میکنم تا صدای پس زمینه حذف بشه و کیفیت صدای خودم بیشتر بشه، صدا واضح‌تر بشه. این که من با یه دکمه به چنین ویژگی دسترسی دارم خیلی میتونه برای تولید کننده محتوا کاربردی باشه. حالا که بحث تولید محتوا شد، از استفاده حرفه‌ای هم بگم. شما توی این گوشی ویژگی‌هایی داری که مثلا توی گوشی آیفون نیست. ویژگی تقسیم صفحه که با یک دکمه میشه گفت فعال میشه، یا مثلا پنجره‌های شناور که خیلی کاربردی و جذابه. مثلا من وقتی دارم یه ویدیو شورت ضبط میکنم که اطلاعات فنی زیادی داره و ممکنه که یادم بره اون دیتا چیه، نوت گوشیم رو روی برنامه دوربین شناور میکنم تا حین ویدیو گرفتن بتونم به متن هم دسترسی داشته باشم. خب این خیلی خوبه و خیلی کاربردیه. بعد دسترسی به اینا هم مثلا اینطوری نیستش که سخت باشه. مثلا کافیه برای شناور کردن یه برنامه از گوشه تصویر بکشی به داخل تا به همین سرعت به اون برنامه به اصطلاح
به اون برنامه رو شناور کنی دیگه، شناور داشته باشیش که میتونی چند تا دیگه هم بهش اضافه کنی. البته من از این مورد که چند تا اضافه کنی زیاد استفاده نکردم، اما خب بودنش بهتر از نبودنشه. یا برای تقسیم صفحه کافیه برنامه‌ای که تقسیم صفحه روش زیاد انجام میدی رو توی اج پنل اضافه کنی و با یه بار زدن روی اج پنل سریع صفحه رو تقسیمش کنی. البته باید توی تنظیماتش فعال کنید این ویژگی رو، اینو گفتم که یادتون باشه. میتونه به صورت شناور هم ظاهر بشه دیگه، همونجا میز شناور میاد بالا. داشتن همه اینا، اونم بدون افت سرعت یا لگ و تاخیر و این داستانا برای من خیلی ارزشمنده، چیزی که توی S23 اولترا در این ابعاد نداشتم، یا اگر داشتم مثل این روون و بدون نقص نبود. اما قطعا هیچ محصولی بدون نقص نیست و S25 اولترا هم مشکلاتی داره، مشکلاتی مثل نرم افزار عقب مونده. همه این ویژگی‌های نرم افزاری که گفتم خیلی جذاب و کاربردیه، اما نداشتن جلوه‌های جذاب و انیمیشن های یک پارچه توی بخش‌های مختلف باعث میشه حس کنی یکم از باقی پرچم‌دارا عقبی. یا یه مشکل دیگه که توی بخش سخت افزاری بهش اشاره کنم، داغی گوشی موقع فعال بودن اینترنت سیم کارت و وصل بودن وی پی ان که واقعا بعضی وقتا میشه گفت آزاردهنده میشه کاملا. حتی اگه مثلا توی دمای بیرون نباشین و توی دمای خونه باشین هم ممکنه اتفاق براتون بیفته. در مجموع میتونم بگم که این گوشی در مقایسه با S23 اولترا گرمتر کار میکنه. از مشکلات دیگه بخوام بگم، دوربین تلفوتوی 3 برابریشه که کیفیتش واقعا پایینه. به نظرم بعد از این همه سال باید یه سنسور بزرگتر و با کیفیت‌تر جایگزین میشد حداقل، که نشده متاسفانه. از طرفی موقع فیلمبرداری پورتره وقتی زوم بیاد روی 3 برابری، نرم افزار دوربین همچنان از دوربین اصلی استفاده میکنه که باعث میشه کیفیت خروجی ویدیوها افت محسوسی رو داشته باشه. جالبه بدونین که این ویژگی رو توی S23 اولترا داشت ولی این نداره، خیلی عجیبه. موضوع بعدی باتریه. باتری شرایط استیبلی نداره و ممکنه یه روز شما 1 ساعت توی یوتیوب با نت سیم کارت استریم کنی و مثلا حدود 8% تا 10% باتریت کم بشه. یه روز دیگه دقیقاً همین کارو بکنی و ببینی یهویی مثلا 5% کم شده، یا یه بار می‌بینی مثلا 15% کم شده. واقعاً تفاوتش همینقدر زیاده. حتی شده من 1 ساعت ویدیو رو توی یوتیوب روی نت وای فای پخش کردم و فقط 3% باتریم کم شده. بعد از سمت دیگه ممکنه باتریتون یهویی شب که میخوابین تا صبح مثلا 10% خالی کنه. همینطوری اصلا بی دلیل هیچ اتفاق خاصی هم براش نیستش. قسمت باتری هم چون دیتای کاملی از مصرف باتری و اون پردازش‌های سیستمی نمیده، شما عملاً دستت به جای بند نیست و توی سیاهی مطلق همینطوری رها میشی. مثلا من یه بار شده توی مسیر شمال به تهران مسیریابی کردم، موزیک پخش کردم، تماس داشتم و عکاسی کردم و این صحبته. تا برسم تهران مثلا باتری از 100% شده بود حدود 40%. شده یه بارم با همین کارا و توی همین مدت زمان مجبور شدم گوشی رو توی راه بزنم به شارژ، چون معلوم نبود کدوم پردازش توی پس زمینه دیوونه شده و ریخته به هم و داره باتری منو میجوه عملاً. از این اتفاقای یهویی ممکنه خیلی براتون اتفاق بیفته و آزاردهنده باشه. اینکه نمایشگر رو بذارید روی حالت فول اچ دی تا مصرف مثلا کمتر بشه، به نظرم اصلا به هیچ وجه نکنین، چون تست کردم و واقعا فرق بین QHD با فول اچ دی یا مثلا 60 هرتز و 120 هرتز نیست. بذارید روی همون بالاترین حالتش بمونه و لذت ببرین از گوشیتون. اما یه خوبی داره، شما صبح پاشی باتری 10% باشه، اگه با شارژر 45 واتش بزنی شارژ و بری دست و صورتت رو بشوری و نمیدونم حاضر شو فلان اینا، راحت 50-60% باتری داری و میتونه استفاده یه روز کامل جواب بده برات. البته شما کارتون با 25 وات هم راه میفته و تقریبا تجربه مشابهی رو میتونید داشته باشید، ولی خب ممکنه یکم کوچولو در حد 5 تا 10% بینشون فرق باشه. درباره باتری نسبتا میشه گفت که زیادی حرف زدم، ولی خب چیزی که دغدغه روزمره خیلیامونه. راستی یه موضوعی رو درباره باتری یادم رفت بهتون بگم. تغییر آنتنایی که گوشی داره ازشون سیگنال میگیره خیلی میتونه روی باتری گوشی سامسونگ تاثیر منفی داشته باشه. من این تجربه روی گوشی شیائومی نداشتم، اما سامسونگ موقع جابجایی مثلا وقتی که توی جاده هستین یا مثلا جایی که آنتن کمه، خیلی مصرف باتری رو تحت تاثیر قرار میده. دیگه بخوام از تجربه‌ام با این گوشی بهتون بگم اینه که به خاطر نمایشگر بزرگ و اون بدون حاشیه‌ای که داره، شما هر والپیپری که بندازی روش جذاب میشه. کلا لاک اسکرین جذابی داره و اگرم یکم سلیقه به خرج بدین، با هر بار آنلاک کردنش کلی انرژی میگیرین و لذت میبرین، بس که این نمایشگر جذابه. مورد دیگه ابعاد و وزن گوشیه که برای من حداقل آزاردهنده نبود، حتی اگه طولانی مدت هم دستتون باشه اذیتتون نمیکنه. مورد بعدی اینه که اگه مثل من قبلا آیفون داشتین
و به اکسسوریایی که مثلا مکسیف دارن عادت کردین، یه خبر بد باید بدم و اونم اینه که وقتی شما از قاب مکسیف استفاده میکنین، قلم گوشی کمی دچار مشکل میشه، یکم شیش میزنه و اگه اون اکسسوری خاص مثل این جاکارتی که دارید توی تصویر میبینید و بهش وصل کنید، کلا اصلا قلم از کار میفته و دیگه کار نمیکنه و نمیشه ازش استفاده کرد، مگر اینکه خب جداش کنید دیگه. در کل این مکسیف خیلی روی قلم تاثیر منفی داره، این مورد رو گفتم که حواستون بهش باشه. کیفیت مکالمه خیلی خوبه، خصوصا اگه سامسونگ به سامسونگ زنگ بزنید که اصلا کیفیت شفاف، انگاری که طرف داره دم گوشتون حرف میزنه، انقدر تمیز و کریستالیه. دیگه جونم براتون بگه که اسپیکرها شفافیت صداشون بالاست، توی محیط‌های مختلف راضی نگهتون میدارن و حجم صدای مناسبی رو هم منتقل میکنن، فقط مثلا کف دستتون اینا میتونه راحت اسپیکر رو بلاک کنه دیگه. دکمه ها هم حس و حال کلیکی خیلی خوبی دارن و فلاشش هم موقع استفاده به عنوان چراغ قوه نور خیلی زیادی داره، روشنایی زیادی داره که توی این بی برقی قطعاً به کمکتون میاد، چون برای من که برای دوربین چندان به درد نخورد. دیگه چیزی من برای گفتن ندارم. اگه سوال چیزی ذهنتون رو درگیر کرده و میخواید درباره این گوشی بدونید، حتما توی بخش کامنت ها بپرسید ازم. دمتون گرم، مرسی که تا اینجای ویدیو با من بودید. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. تا این ویدیوی دیگه، قربون شما.